سلام به بینندگان و به خصوص دنبال کننده‌های عزیزمون. هفته گذشته ما این فرصت رو داشتیم که از یه نمایشگاه خیلی مهم و بزرگ توی فرانکفورت دیدن کنیم. به خاطر همین پخش قسمت 6 آلپادیو یه هفته به عقب میفت تا ما بتونیم این تصاویر رو از نمایشگاه دوچرخه با شما به اشتراک بذاریم. خب سلام، امروز قسمت 6 رو ما یه پازه میریم برای یوروبایک، نمایشگاه بزرگترین نمایشگاه دوچرخه اروپا که هر سال تقریبا چند سالی توی فرانکفورت برگزار میشه. الان اومدیم فرانکفورت، توی اتوبوس شاتل هستیم. نمایشگاه فرانکفورت یکی از مهمترین نمایشگاه‌های آلمانه با 400,000 متر مربع فضای نمایشگاهی. هر ساله میزبان مهمترین اتفاقات تکنولوژی هست. یوروبایک نمایشگاه تلکوم آلمان هست. می‌بینیم که دوچرخه‌هایی که برای تست گذاشتن چه رنگ‌های جذابی هم دارن که مشتری‌ها جذب خودشون می‌کنن و البته ای-بایک‌های مختلف. ما وارد نمایشگاه که شدیم با یک دوچرخه ای بایک کوهستان فولیه، یعنی کاملا فنردار ترک مواجه شدیم که 2 بار قهرمان جهان شده و یادآوری میکنه که ترک یکی از بهترین پرفورمنس ها رو میسازه. وارد سالن اسکات شدیم. اسکات رو به دوچرخه‌های کراس کانتری و دوچرخه‌های کوهستان خوبی که میسازه میشناسیم. دوچرخه‌هایی که تقریبا دیگه به قولی جان سخت‌ترین دوچرخه‌های بازار هستن، چون میتونین هر بلایی میخواین سرشون بیارین. ولی اسکات هم از قافله عقب نمونده و خب گرول‌های عجیب غریب و کربنی و خیلی جذاب خودش رو معرفی کرده. امیدواریم که از این صدا لذت برده باشین. معمولا این صدا خیلی جذاب برای دوچرخه سوارها و میبینیم که خب اسکات هم به تبع دوچرخه‌های خیلی خوبی دو قسمت ریسینگ داره. البته که اونقدر مثل بعضی برندها مثل پینارولو خیلی قوی نبوده، ولی الان بدنهای خودش رو تولید میکنه، ریم‌های خودش رو تولید میکنه و رنگ‌های عجیب غریبی می‌بینی که میزنه دوچرخه‌ها. ریم‌ها و دوچرخه کلاً مال خود اسکات هست. خب این دیگه انتهای اسکات. فکر می‌کنم دوچرخه‌ای که دوباره 15-16 هزار یورو قیمتشه. جالبش اینه که اینجا دیگه ما شیمانو رو نداریم، اینجا اسرامرد استفاده شده که خودش رو اثبات کرده. قدیم خیلی در برابر شیمانو تو قسمت‌های دوچرخه‌های رود بایک چیزی برای گفتن نداشت، ولی الان دیگه شما نگاه کنید که برای ایرودینامیک حتی زنجیر نامتقارنه، یعنی قسمتی که با خورشیدی‌ها درگیر میشه متفاوته. اینجا ما خورشیدی‌های برای اینکه وزنشون کاهش بدن کلا آوردن از داخلش، یعنی قسمت پر نداره. از اونورم فکر میکنم یا تیتانه یا آلومینیومه، شاید هم استیله، نمیدونم، تحقیق نکردم در موردش. ولی خب جالبش اینه که شیمانو نیست، اصلا نمیدونم وزنش چقدره، ولی بدن سری فایل اطلاعات دقیقش 14999 تا هم 15000 تا و در مورد وزنش اطلاعاتی نداده. خب این دوچرخه تایم تریله، اینجایی که دیگه فقط زمان مهمه و دیگه تو جاده این که راحت باشه نتیجه باشه مهم. البته این تریاتلونه، ولی خب دوچرخه تایم تریل هم شکلیه و چقدر به صورت اکسسیو کاربن استفاده کرده. کاربن همش هم دستسازه، آثارش رو میشه دید اینجا. خب یه دوچرخه ریترو داریم، حالا فکر کنم دور و بر سال 1995 به بعد این دوچرخه‌ها. تعداد دنده ها رو اگه اینجا بشماریم می‌بینیم 7 تا دنده داشته اون موقع. الان فکر می‌کنم حداقل 12 تا دنده خیلی نرماله تو دوچرخه‌های ریسینگ. بعد خیلی جالب برای من این سیستم ترمزه. اولا که کابلیه، بعدش ما خیلی از ما این سیستم رو دیدیم، یعنی بچه بودیم، الان دیگه نیست. بعد اینکه ترمز دیسکی اصلا اون موقع نبوده و دوره ایکس تی، یعنی جزو سریای بالای شیمانو، منتها 7 دنده داره، همه چی هم کابلی و تایراش خیلی جالبه. یعنی الان توی دوچرخه‌های مثلا ماونتین 50 میلیمتری اینا خیلی نرماله، اینم دوباره 48ه.
دوچرخه‌های تاشو رو می‌بینین. خیلی جالبه، مثلا واسه سفرهای روزانه که یه تیکر مجبوری با دوچرخه بری، بعد یه قسمتی و مجبوری با قطار بری، اینا خیلی جالبن. قشنگ تا میشن و کنم تو 30 ثانیه یا شاید کمتر بتونی اینا رو باز کنی و دوباره به همین شکل درشون بیاری. در ادامه نمایشگاه ما به یه غرفه‌ای رسیدیم که تولید کننده غیر وابسته بود. دوچرخه‌های کاملا دستساز تولید میکرد، خیلی با ظاهر خاص، با متریال خاص. AOI سایکل نام داشت. ببینید که دوچرخه‌هایی هستن که تو بازار هر جایی پیدا نمیشن. و در ادامه رسیدیم به اولدمن ماونتین، شرکتی که از آمریکا میاد، از غرب آمریکا میان. تخصصشون اینه که قطعاتی رو تولید میکنن که هر دوچرخه‌ای رو تبدیل به دوچرخه مسافرت میکنه. نکته مهم اینه که دوچرخه‌های مسافرت معمولاً فنر ندارن، جذابیت خاصی ندارن، ولی شما با این وسایلی که با فیت کیت‌های خودشون به دوچرخه‌های هر دوچرخه‌ای که شما دارید نصب میشن، شما رو قادر میکنه که دوچرخه‌ای که میخوانه باش مسافرت. خب دیدیم که چقدر خوش برخورد با این روشایی که اینا دارن. هر کیفی که میخواین رو روی دوچرخه‌ای که میخواین فیت کنین و باش برین مسافرت. مثل که تو کارشون خوبن. در غرفه بعدی ما به شرکت تزئوس، یک شرکت نوپای چینی رسیدیم که دوچرخه کاملا کربنی خودش رو به بازار عرضه کرده. این ای بایک با یه باتری 360 وات ساعتی و یک موتور 250 واتی قراره که به بازار با قیمت 3000 یورو عرضه بشه. توسط خود شرکت ساخته شده از بدن تارک فرمان. این از خواص جدید چینیاست که خیلی ماشاءالله دیگه همه چی رو به صورت دیجیتال کردن و این مثل تسلا میمونه. چقدر بزرگه. آره. بعدم گیم هم میتونی روش بازی کنی. گیم هم باشه عالی میشه. دوچرخه رنگش خیلی بامزه، شبیه گوره خره. در ادامه ما به غرفه راکشاکس میرسیم که فنرهای مطمئنی رو تولید میکنه و در این عرصه یکی از تولید کنندگان مطمئن و مهم بازار هست. ما چند وقته که دنبال دوچرخه‌ایم برای مسافرت‌های طولانیمون. بعد یه سری معیارهای خاصی داریم برای دوچرخه‌مون که مثلا ای بایک که می‌خوایم چی باشه. یکی از مهمترین چیزها یکی این بود که زنجیر نباشه، تسمه باشه و جدا از اون فنر داشته باشه. خب فنر عقب داشته باشه. یعنی فولی باشه دوچرخه. الان غرفه ریزمولا بعد اینجا یه دوچرخه معرفی شده که حتی این دوچرخه‌ها اینا پروتوتایپه، یعنی کلا 3D پرینت دوچرخه‌ای نیست که بشه الان رفت و از فروشگاه خرید. قرار دسامبر بیان تو بازار. با دو سه تا سیستم مختلف میاد. مثلا این دوچرخه با سیستم بوشه، این یکی با سیستم جدید پینینه، یعنی موتور گیربکس کلا توی پک کوچیکن اینجا. ولی اون یکی دوچرخه با موتور بوش میاد و گیربکس قولف که قولف روی چرخ عقب نصب میشه. نکته خیلی مهمی که این دوچرخه داره اینه که تو نسخه بوشش چون ABSش سیستم ABS از بوش میاد، اون با دو ABS میاد ولی این یکی ABS نداره، ولی خب پینین داره. فکر میکنم که آدم باید یه تصمیم بگیره که کدومشون بخواد بخره. یعنی این چیه؟ آلمان و سوئیسه؟ یه پرچم ترکیبی از ندیده بودم تا حالا. اتیلیتی. بله اگه صبح گله صبح میری نون میخوای. این یکی از دوچرخه‌های باربریه که حالا نمیدونم میتونم توشو باز کنم. احتمالا میتونم چون اثر انگشت هست توش. و خیلی جالبه. حالا میتونید نمیدونم توش نوشیدنی جا به جا میکنن، غذا اینا یا هر بار دیگه ای بکنن. این دوچرخه خیلی بامزه است. اکثر دوچرخه‌هایی که ما دیده بودیم و حالا جای حمل و نقل بچه داشتن
جای 2 تا بچه توش بود، ولی این اولین دوچرخه‌ایه که من دارم میبینم توش 3 تا بچه هم میتونن بشینن. بعد جالبه که تو سایزهای مختلف صندلیاشون رو طراحی کردن. مثلا اینجا بچه بزرگی میشینه، بعد این 2 تا حالا اختلاف قد دارن. بعد خیلی جالبه کمربنداشون، بکنم کمربنداشون یه جوریه که سیفتر از کمربند ماشین طراحی شده اصلا. از 5 طرف این بچه رو نگه میداره و واقعا بامزه است و حس خیلی بامزه‌ای داره که بچه‌ها این تو میتونن بشینن، به شرط اینکه 3 تا بچه داشته باشی، وگرنه که بچه همسایه رو میتونی با خودت ببری. خیلی بامزه. خب تکترو تی آر پی یه کمپانی هستن الان توی غرفه تکترو تی آر پی. بعد تی آر پی به قولی سگمنت اون قسمت محصولات با کیفیت ترن، مثلا درجه عالی. تکترو مال همون شرکت منتها محصولات پایین‌تر. این جفتشون متعلق به یه شرکت تایوانی هن که الان دیگه کم کم فکر میکنم دارن برای اسرام و شیمانو هم دیگه به رقیب اصلی تبدیل میشن. قبل اینکه این آقای بیاد به ما توضیح بده، احسان داشت به من میگفت که توی این دنده برخلاف چیزی که ما داریم فقط یه بار میتونی دنده رو عوض کنی، یعنی چند تا دنده پشت سر هم نمیشه عوض کرد. و اون آقای اومد مسئول غرفشون به ما گفتش که این زیر یه دکمه‌ای هستش که میتونی تو اینو جابجا کنی، عوضش کنی. بعد توی این حالت الان میتونی تو این حالت چند تا دنده با هم عوض کنی. الان شد؟ کجا رفتی؟ بالا رفت. الان شده یه اوضاعی که کلاً با دوچرخه‌ها قراره جای ماشینا رو یه تا یه قسمتی بگیرم. شما واقعا بتونید بچه‌هاتون رو مثلا با خودتون ببرین، یا بعد یه بس که از صبح من چجوری بچه‌مو ببرم مدرسه و این ماشین ها رو میسازن که دیگه از دوچرخه بودن در اومدن و شما ببینی که سیستم هایی رو این اومده درگیر خودش کرده. یعنی دوچرخه جلوی کاملا فرمون داره و علی رغم اون میاد چیکار میکنه؟ داره یه سیستمی یه چیز کرده که شما سر پیچ و اینا کاملا استیبل میمونی. چرا؟ به خاطر اینکه اون تکنیک خم شدن رو داره. خب مریدا هم که مطمئناً شناخته شده است برای شما، یکی از تولید کنندگان تایوانی مهم بازار هست که توی سگمنت های مختلفی دوچرخه تولید میکنن، از دوچرخه کرسی بگیریم تا کوهستان، و حضور خوبی رو داشت در نمایشگاه با دوچرخه های کربونیش که البته دوچرخه های خیلی خوبی هم هستن. من یادم میاد که مادرم یک چرخیاتی سوئدی خیلی خوبی داشت به نام هوسکوانا، یک شرکتی است که موتورسیکلت هم تولید میکنه و الان اونها هم به تبع نیازهای بازار پا گذاشتن توی ای-بایک ها. توی نمایشگاه تمام دوچرخه‌ها نبودن که عرضه شده بودن، بلکه خب طبیعتاً وسایل جانبی، کلاه، لباس هم به چشم می‌خوردن. این غرفه تولید کننده بزرگی بود که ما اونجا دو سه تا کلاه مسابقه رو تست کردیم که حداقل قیمتشون 200 یورو بودش. تو این کلاه من خیلی سورپرایز شدم که این چراغ داشتیم پشتش و این داشتم سعی می‌کردم که بتونم این گیره کلاه رو با یک دست باز و بسته کنم، به خاطر اینکه من اکثرا این مشکل رو دوچرخه دارم که باید نگه دارم و زیر 2 تا دست گیره رو باز و بسته کنم. در ادامه به غرفه کتلا میرسیم. کتلا یکی از تولید کنندگان دوچرخه‌های آلومینیومی قدیمی بازار آلمان هست. خب میبینیم که کتلا هم به ای-بایک ها پیوسته و البته SUV ها. این سگمنت جدید دوچرخه‌هایی هستن که فنر دارن، ای-بایک هن، معمولا تسمیه‌ای هن و تایرهای خیلی پهنی دارن مثل این دوچرخه. Ich kann jetzt sagen, ich gehe meine Freundin besuchen und dann gehe ich wieder heim. Und jetzt weiß ich ja, ich komme an und habe noch 63%. Das verändert sich natürlich auch dann jeweils mit welchem Modi ich fahre. Wenn man da mal polieren, ich kann jetzt sagen, passt es oder passt es nicht. Das ist jetzt mein Rider-Screen, den habe ich dann womöglich auf dem Smartphone-Grip drauf oder sehe ich es auch auf dem Display. Und er sagt mir jetzt, habe die ganze Tour eigentlich schon so wie vorbereitet für mich da. Ich muss da nicht lange irgendwie was planen. Und unsere App inklusive einfach kostenlos dabei. Also von dem her.
Genau. Ich habe meinen Komoot verbunden, ich gehe in meine Mieten rein, dann habe ich entweder die Klicks an und kann meine خب رسید وقت غذا. الان اومدیم غذا بخوریم. متشکرم. یک کلاه زیرو میشه به من بدین؟ ببین نیلوفر چی پسندیده. من بشقاب منه. یه تیکه گوشت، یه تیکه برنج انداختن جلوی من. ولی نیلوفر هم اینقدر خوشگل و رنگ و زیبا و دنگشه. بندانک. چند سال پیش یک شرکت تولید کامیون برقی که خودش رو به عنوان تسلای کامیون ها معرفی کرده بود تو آمریکا خودش رو معرفی کرد. با همون نام مشابه به نام نیکولای یک شرکتی رو داریم که ای بایک های جالبی رو تولید میکنه تو قسمت های مختلف مثل SUV ها، مثل گرابل ها، مثل ماونتین بایک ها و میخواد توی بازار وارد بشه. خیلی برای مینستریمه، یعنی قیمتاش هم میبینی که از دوچرخه 700 یورویش هم آورده تا دوچرخه 6000 یورویی 7000 یورویی گذاشته. ولی همونجوری خب اینجا بخواسته بفروشه دیگه، یعنی آورده که همونجوری که گفتم بازار بزرگی داره، میخواد بازارش هم حفظ کنه. خب به غرفه پگاسوس میرسیم، یا هم تو انگلیس پگاسوس میشه. پگاسوس هم یکی از فروشنده‌های معتبره، یعنی تولید کننده معتبر، منتها بیشتر تو قسمت دوچرخه‌های این شکلی دیگه، دوچرخه‌های شهری به قولی اربن میگن فعالیت داره. الان می‌بینید که اکثر دوچرخه‌هاش همچین دوچرخه‌هایی هستن. رنگ‌های خیلی جالبی دارن، سبز فسفوری و قشنگی داره ولی رنگ ماتی زدن، نمیدونم مشخص میشه توی این تصویر اینجا، ولی یه رنگ مات زیبایی داره این دوچرخه، اصلا وحشتناک قشنگه. یه آدم دلش وا میشه دوچرخه رو می‌بینه. منتها مسئله این همچین چیزی تمیز کردنش هم خواهد بود. همچین دوچرخه 1050 یورو آدمو به فکر میرسونه که چقدر گرون شده دوچرخه. همچین دوچرخه 3 سال پیش 600 یورو بود. قیمت پیشنهادی تولید کننده است، ولی خب معمولا ارزان‌تر از این میدن فروشنده ها. چقدر شبیه پورشه درست کرده اینو. هم آرمش شبیه پورشه است، هم فونت نوشتنش. هرکولس یکی از تولید کنندگان قدیمی دوچرخه آلمان هست، ولی امسال تو غرفش می‌بینیم که کاملا تکنولوژی جدید یعنی بایک رو پذیرفته و بخش اعظمی از غرفش رو به ای بایک اختصاص داده. زنجیر نیست، تصمه است، بعدش هم با موتور بوش میاد و همه چی هم داره. یه نکته سریع قبل اینکه به غرفه بعدی برسیم بگم اینکه دوچرخه‌ها قراره که جای ماشین‌ها رو تو اروپا بگیرن و این دوچرخه‌های باربری قراره که یه نقش مهمی رو بازی کنن. This is a click-on, click-off e-bike drive system. No, it's okay. And now it's an e-bike. And now it's your regular bike again. This is a very light e-bike. We are a British company. We're coming to market and we're going to be selling in Germany early next year. But this is the only thing you need to do. You need to swap your disc brake for the Scarpa disc brake. If you hold this for a second. And you install this, and then you have here a wireless pedal sensor. Kilos? 4.5. And there's also a backpack for that. You can carry You it. can see if you want to take it with you. امسال پینیان خیلی دومینانته، یعنی غالب نسبت به بقیه سیستم‌های ای بایکی یا کلا دنده و اینا. الان مثلا بهترین دوچرخه‌هاشون همه کمپانی‌ها میذارن اینجا، همه دارن با پینیان میذارن تقریبا. یعنی همیشه اینجوری بود که یا بوش بود یا شیمانو مثلا موتورا یا مثلا حالا یاماها مثلا بغلش باشه. امسال پینیان واقعا ترکونده یه جورایی، هم تونسته محصول خوبی تولید کنه، هم تونسته تولید کننده ها رو مجاب کنه که آقا بیاین اینو بذارین رو دوچرخه‌هاتون. این سیستم شرکتی که اینجاست خیلی جالبه، اینا فقط سیستم‌های ای بایک میفروشن و سیستم‌های کنترل ای بایک. این چیز جالبیه که به گوشیتون وصل میشه اینجا. حالا یه LCD اینجا داره مثل سیستم‌های بوش و اینا، یه LCD رنگی داره همه چی کنترل میکنه، بعد از اون برم به گوشیتون وصل میشه. هم گوشی حالا شارژ میکنه یا چه جوریه، احتمالاً خیلی اطلاعات زیادی هم به شما میده دیگه. جالبه و دزگیر هم داره. اینم دزگیرشه.
خب قبل اینکه بدو به غرفه‌های بعدی برسیم این قسمت رو دیدیم که بچه‌ها میتونستن دوچرخه‌ها رو تست کنن بدون اینکه خطری براشون پیش بیاد توسط این موتورها یا اینکه مزاحمت ایجاد کنن. و البته این موتورها و رولرهای برقی که دیگه همه جا تو اروپا میتونین ببینین که باش مردم دارن سر کار میرن. تو سیفته. و شیمانو هم همه چیشو آورده. دوچرخه وسایل دوچرخه که 0 تا 100 تولید میکنه شیمانو. بعد از اون ور خب لباس و کیف و نمیدونم کفش و همه چیز جدیدن هم داره تولید میکنه مثل این لباسا. بعد همه رو آورده دیگه. استون مارتین ترمزای دیسکی استون مارتین داره این دوچرخه. جالبه که توی غرفه شیمانو هم هست چون شیمانو خودش ترمز دیسکی میزنه ولی دیگه این انقدر خفنه که دیگه گفتم آقا استون مارتینه دیگه بقیه رو به شیمانو میدیم ولی ترمز رو بذار استون مارتین بمونه. خب KTM یه تولید کننده موتوره، یعنی پیش قدیما حرفه‌شون اصلا توی تولید موتورسیکلت‌ها یه چیز بود حرفه‌ای و خوب. بعد الان دیگه میگم انقدر بازار ای بایک اینقدر بزرگ شده که دیگه زده تو کار ای بایک و دوچرخه‌های خوبی هم میسازه. الان مثلا برندی واسه خودش تو دوران توی موتور سواری الانم با ای بایکاش مثل که داره میدرخشه به قولی. روتفیلد یکی از قدیمی ترین بازیگرای عرصه ای بایک هست. فکر می‌کنم از سال 2010 یا 2009 شروع کردن و دوچرخه‌های چشم نواز و زیبا و البته پرفورمنسی رو تولید میکنن. سیستم‌های خودشون رو دارن برای کنترل ای بایک و این مهمه که بگم جایزه‌های متعددی رو بردن و به همین دلیل الان تولید کننده اصلی دوچرخه‌های پورشه هستن که قیمت حدود 12-13 هزار یورو. دوکاتی خیلی برای من جذاب بود. دوکاتی که به لامبورگینی موتورها معروفه اومده الان با همکاری شرکت‌های دیگه داره ای بایک‌های خودش رو تولید می‌کنه. نه فقط دوچرخه‌های کورسی بلکه دوچرخه‌های کوهستان، دوچرخه‌های SUV دوباره، دوچرخه‌های گرول و خیلی از نظر ظاهری دوچرخه‌های جذابی بودن. برای من خیلی جذاب‌تر بود اگه سیستم‌های ای بایک خودشون رو داشتن و اینکه از شیمانو می‌خرن، از بوش می‌خرن و از بروزه شاید احساس کردم که فقط اسمشون روی دوچرخه هست. و رسیدیم به غرفه اوربا یکی از تولید کنندگان مورد علاقه منه، یک شرکت اسپانیایی که دوچرخه‌های ماونتین بایک فوق‌العاده خوبی تولید میکنه، بدنه‌های آلومینیومی و کربنی معروفی داره و امسال هم اونها با ماونتین بایکاشون و به ویژه EMT بایک‌هاشون دارن اینجا میدرخشن چون می‌بینی که بهترین قطعات فاکس، بهترین قطعات شیمانو رو دوچرخه‌شون به کار میبرن. کروزر واسه کسایی که بچه دارن خیلی جذابه. این کریرها رو تولید میکنن که شما میتونین حتی نوزادتون رو توی این کریرها با خودتون حمل کنین و حتی میتونین صندلیاشو در بیرون بار با خودتون جابجا کنین. و البته جاینتی که از خب فکر می‌کنم شناخته شده ترین تولید کننده تایوانی بازار هست. اینها خیلی داستان جالب دارن. اول مونتاژکار بودن یا برای شرکت‌های دیگه تولید می‌کردن و یه روزی گفتن که دیگه بسه و الان فکر می‌کنم توی بازار آمریکای شمالی اروپا یکی از مهمترین شرکت کنندگان هستن که سری کیدکسش فوق‌العاده است برای دوچرخه‌های تایم تریل و خب ای بایکاشون سیستم‌های خودشون رو داره. حتی میگم چینی‌ها رو آدم ببینه چقدر زیادن اینجا، واقعا فقط تبلیغ بافنگه. یعنی آدم 5 سال پیش نگاه میکردی مقایسه میکردی بوش و با بافنگ واقعا میگفتی این هیچ چی نمیشه. این غرفه‌ای که ما الان اومدیم، ببخشید این سالونی که ما الان اومدیم اکثر برنداش چینی هن یا برندایی هن که از کشورهایی که شرق اروپا هستن اینجا شرکت کردن. حالا ما شاید اول می اومدیم اینجا خوشمون میومد ولی بعد اینکه اون سالن‌های قبلی رو دیدیم اینجا زیاد به نظر من جذابیتی نداره. ولی خب میتونیم ببینیم که چقدر چینی‌ها هم پیشرفت کردن. بالاخره قیمتاشون هم فرق می‌کنه. مثلا اون دوچرخه که الان دیدیم
قنقاد بود، دوچرخه کرسی و سبک کربنی بود. قیمتش به نظر من 900 یورو فکر نکنم تو سالنایی که قبلا بودیم بتونی پیدا بکنی. معلوم است که چی زیر اون رنگی. الان یکی از اون دوچرخه‌هایی که نیلوفر الان بهش اشاره کرد اینجاست، از اون دوچرخه‌های کورسی که چینی هن. نکته قابل توجه اینه که خب حالا ای بایک هم باشه، حالا هر چیزی، اینا از سیستم های خودشون استفاده میکنن برای اینکه قیمت رو پایین نگه دارن. مثلا این اسمش LTVO همچین چیزیه. بعد کلا من این سیستم رو تا حالا ندیدم، اولین بارم که میبینم. بعد ترمزش هم مال خود همین شرکت LTVO که خب الان 20 دقیقه به 6 ساعت نمایشگاه تا ساعت 6 هستش. بعد ما این سالونی که بودیم دیدیم که کم کم داشتن جمع جور میکردن غرفه دارا. خب اگه بخوام جمع بندی کنم، نمایشگاه خیلی سطح کیفیش بالا بود، یعنی با توجه به دوچرخه‌هایی که اینجا معرفی میکنن و شرکتایی که اینجا بودن، خب بالاخره دیگه همه شرکت‌ها اومده بودن که بفروشن جنسشون رو. بعد فرصت نشد ما دوچرخه‌ای رو تست کنیم. الان 6 ساعته که تو نمایشگاهیم، خیلی دوچرخه نتونستیم تست کنیم. مثلا من خیلی دوست داشتم که ترمزهای ABS رو تست کنم. چقدر دیجیتال شدن کمک کرده به مثلا لذت همه چی رو داره تغییر میده. شما اگه نگاه کنی الان بوش با اون سیستمش کلا تجربات عوض میکنه. تو مطمئنی که چند درصد باتری داری وقتی میرسی به مقصد. اصلا یعنی فقط این نیست که موتور رو هی بهتر کنن و بهتر کنن. سافت چیزایی که داشت آقای در مورد سافت‌ور توضیح میداد دقیقاً در طبق نیازی بود که آدم وقتی یه مسافت طولانی رو با دوچرخه طی میکنه واقعا بهش پی میبره و خیلی خوبه که خیلی حس خوبیه که یه راه حل واسه مشکلاتی که تو سفر داشتی یکی پیدا کرده. نظر من خیلی جالب بود. و مهم اینه که شما موقعی که داری مسافرت میری دنبال اینی که دیگه چه میدونم دنده رو خودش عوض میکنه به صورت اتوماتیک، اطلاعات سفر رو داری، مقصدت رو داره نشون میده، همه اطلاعات رو داری، یعنی تو فقط پدال میزنی و نگاه میکنی. بعد اگرم ای بایک هم که باشه که دیگه خودش هم یه تلاشی میکنه و تو خسته نمیشی و فقط لذت میبری. بخاطر من میگم که لذت دوچرخه‌ای عجیب عوض میشه. امیدوارم که تا اینجا لذت برده باشین و خیلی ممنون که تا اینجا همراهمون بودین. هفته بعد باز هم هستیم با قسمت 6 سری آلپادریا. با توجه به اینکه یه سری کریتریا چی میشه؟ خب از اول بگیم.